خب بازگشتیم به کتابخانه pio.h. داشتیم ساختار یا استراکچر پین رو توضیح میدادیم. به بخش آیدی رسیدیم، به برگه اطلاعات رفتیم. حالا بقیه در حقیقت متغیرهایی که تو ساختار پین هستن، یکی تایپ هستش که مشخص کننده این موضوع است که پین مورد استفاده ما از نوع ورودی خروجیه یا متصل به یکی از واحدهای میکرو هستش، مثلا واحد سریال، SPI و چیزای دیگه. و متغیر اتریبیوت که مشخص میکنه که در حقیقت حالت پین ما چی هستش. میتونه آوتپوت 0 باشه، آوتپوت 1 باشه. حالا در ادامه با استفاده از این متغیرها بیشتر آشنا میشیم.